سلام. مهمترین خبرهای روز دوشنبه 25 август را من خیرامان بقازاده تقدیم میکنم. جانب قرقیزستان تلاشش را برای ساختمان یک راه و یک پل در موضع‌های بحثناک مرزی ناحیه‌های اسفره و بابوجان غفورов از سر گرفت. ساکنان روستاهای نزدیک مرزی تاجیکستان میگویند مقامات ولایت بادکند قرقیزستان در موضع تنگی دهه خواجه اعلی ناحیه اسفره که هنوز معین و علامت گذاری نشده است 3 روز به این طرف ساختمان راه را ادامه میدهند. با اطلاع صابر سفر رئیس دهه خواجه اعلی جماعت چارکوه ناحیه اسفره در روبروی موضع تنگی راهسازان قرقیز با یک اکسکاواتر و 2 بولدوزر کار خود را ادامه میدهند. همین گونه اخیراً جانب قرقیزستان به نزد رود آفچی قلعچه هم ماشین و دستگاه‌های ساختمانی را آورده خواستند با بنیاد پول از بالای این دریاچه شروع کنند، ولی ساکنان تاجیکستان مانع این کار شدند. در حالی که جانب قرقیزستان این عمل خود را درست و مطابق با موافقه‌های قبلی میگوید، جانب تاجیکستان بر این است که ساختمان این ابیکت ها تنها برابر با ساختمان راه اسفره واروغ باید شروع شود که واروغ را از حالت انکلاو رها کند. یکی از قدیمترین زندان‌های شهر دوشنبه که در فاصله 300 متر از دستگاه ریاست جمهوری جایگیر است، در 2-3 سال نزدیک تغییر مکان میکند. بعد با استفاده داده شدن عمارت نوی زندان در شهر وحدت، محبوسان زندان دوشنبه به آنجا کوچ داده میشوند. این زندان مردانه که در داخلش اینچنین بازداشتگاه‌های موقتی وزارت عدلیه و کمیته دولتی امنیت ملی جایگیر شده است، حالا محل نگهداری شخصیت‌های در جامعه شناخته شده مثل محمد روزی اسکندرов، غفور میرزویف، یعقوب سلیمov، زید سعیدov، صدرالدین تاشف شده است. این مؤسسه بار آخر 4 سال پیش بعد فرار دست جمعی 25 محبوس از بازداشتگاه کمیته امنیت ملی مورد توجه همگان قرار گرفته بود. ای ساربان آهیستران کارامی جانم می رود، وان دل که با داشتم با دل ستانم. شادی قربانов پسر 18 ساله معیوب کвасфурӯш ба орзуяш расид. ӯ ба радиои озодӣ хабар дод ки донишҷӯи донишкадаи санъатӣ ба номи Мирзо Турсунзода шудааст. ҳанӯз 2 моҳ пеш Шодӣ дар суҳбат бо Озодӣ гуфта буд ки орзу дорад овозхони касбӣ шавад. Вай гуфт баъди гузорише дар радиои Озодӣ вазири фарҳанги Тоҷикистон Шамсиддин Орунбеков ӯро ба ҳузур пазируфт ва ваъда дод ки барои дохил шуданаш ба донишгоҳи санъатӣ ба номи Турсунзода кӯмак хоҳад кард. баъди ин ӯ имтиҳонҳои маркази миллии тестиро бо 574 хол супурд ки аз ин миқдор баҳо 300 холаш барои маъюбии вай тақдим шудааст. افتخار دارم که به دانشکده صنعت تاجیکستان به نام استاد میرزا ترسونزاده داخل شدم. همچنین به شما نیز کارمندان رادیو اظهار سپاس و منتداری به پایان میکنم. شادی که از خردی گرفتار بیماری فلج است، معیوب گروه دوم می باشد. او امید دارد که بعد ختم دانشگاه می تواند در صحنه‌های کلان هنری استعداد آوازخوانی‌اش را نمایش دهد. برای تماشای این نوار و برای دریافت اخبار بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های فیسبوک، توییتر، یوتیوب و همزمینه رادیوی آزادی برای تلفن‌های همراه مراجعه کنید.